عشق آن شب به دیدنم آمد، دسته یاس داشت در دستش. قبل هر کار دیگری آمد، دست من را گذاشت در دستش. دست من را گرفت یخ کردم، خانه لبریز عطر یاسش بود. گنگ بودم، توهمی بودم، او ولی کاملا حواسش بود. گفتم اینجا چه می کنی دختر؟ یخ زدی، برف را نمی بینی؟ به گلویش اشاره کرد. تو چه؟ این همه حرف را نمی بینی؟ ساده و بی اجازه آمد تو، بعد با پشت پاش در را بست. با همان لحن بی نظیرش گفت بد نگاه هم نکن، همینه که هست. مثل هر بار باز خندیدم، ناخودآگاه سر تکان دادم. چاره غیر خنده بود مگر؟ رخت آویز را نشان دادم. رخت آویز دستهایش را باز می کرد تا بغل بکند شال او را که بی گمان می رفت خانه را غرق در غزل بکند. شال بر موی لخت سر می خورد، صحنه دیدنی رقم می زد. موج موهای مشکیش آن شب بی محابا به صخره‌ام می زد. عطر، آن عطر گرم و شیرینش از تنش می دوید تا بدنم. ردبو را به چشم می دیدم می نشیند به روی پیرهنم. چشم ها نمی دانی، آه با من چه ها نکرد آن شب. از زیادی آه حسرت من گرم شد دستهای سردان شب. لب او، آه از لب او، از خطوط لب مرتب او. سرخ با صورتی مرکب او، آه از خاطرات آن شب او. در خیالات مبهمم بودم، یک نفر داشت چای دم می کرد. عاشق چای بود مثل خودم، چای ما را شبیه هم می کرد. قندها با تواضع بسیار به لبانش سلام می کردند. سبز یا سرخ هرچه او می گفت استکانها قیام می کردند. چای در دست سمت من آمد، غرق آرامشی تماشایی. بودنش توی خانه انگاری تیر میزد به قلب تنهایی. استکان را به دست من داد و یاسها را درون آب گذاشت. گفت اول تو بشنوی یا من؟ خوب شد حق انتخاب گذاشت. گفتم اول من از تو میشنوم، بنشین پیش من ترانه بخوان. لطف کن از خودت بگو زیبا، لطف کن شعر عاشقانه بخوان. شعر جاری شد از لبان ترش، سعدی از عجز داشت دق می کرد. مولوی در سماع می رقصید، حافظ مست حق و حق می کرد. واژه ها بال در می آوردند تا دهانش به حرف وامی شد. سر هر دفعه گفتن شینش روح من از تنم جدا می شد. چشم می شد نگاه می کردم، واژه می شد سکوت می کردم. مثل حوا هواییم می کرد، مثل آدم سقوط می کردم. هدفش از تمام شعر فقط به همین جا کشاندن من بود. ناگهان در سکوت غرق شدیم، نوبت شعر خواندن من بود. کاش می شد که حرفهایم را روبروی تو مو به مو بزنم. تا که آزرد خاطرت نکنم، باز باید به شعر رو بزنم. شعر دنیای کوچکی که در آن تو برای همیشه مال منی. من جواب سکوت مبهم تو و تو زیباترین سؤال منی.
بنشین شعر تازه دم کردم، باز هم تشنه شنیدن باش. روی یک قله رو به آغوشم باش و آماده پریدن باش. گریه می کرد و شعر می خواندم، شعر می خواند و گریه می کردم. شعر می شد هر آنچه می گفتم، اشک می شد هر آنچه می کردم. ساز برداشتم سخن گفتم، عود آلوده کرد بویش را. کاش می شد دوتار مویش را بنوازم کمی گلویش را. روی دوشم فرشته ها با هم به لبانش اشاره می کردند. دخترک های توی نقاشی همه ما را نظاره می کردند. روی لبهاش طعم وسوسه و توی چشمش پر از تمنا بود. من که یوسف نبودم از اول، او ولی کاملا زلیخا بود. دست بردم به لمس لبهایش، مردمک ها عمیق تر می شد. هرچه حسم دقیق تر می شد، رنگ لبها رقیق تر می شد. دست بردم به هیچ انگاری، پنجه ام در فضای خالی رفت. توی ذهنم زنی خیالی بود، توی ذهنم زنی خیالی رفت. رفت با کوله باری از حسرت، ماند از او خاطرات لعنتیش. من به دنیای سرد خود رفتم، او به دنیای جیغ و صورتیش. بگذریم از گذشته ها، دیگر هرچه که بوده دوستش دارم. دوستش دارم و نمیداند و چه بیهوده دوستش دارم. عشق هم مثل هرچه داشتمش، بازی عمر بود و باختمش. پیرمردی درون آینه بود که من اصلا نمیشناختمش.